بسم الله الرحمن الرحیم. آمد نزد رسول اکرم گفته حبیبی خدا گفت از گریه تو خدای تو درکدار است و خدای تو میداند برای چی تو گریه میکنی، خبر بیته گریه تو سببش چی است؟ رسول اکرم گفتند گریه را سببش گفتند جبرائیل میگه در حال نزد خدا رفت و خبر داد که خدای خود دانا هستی و شنیدی که محمد چی میخواهد. بار دیگر جبرائیل روان کرد، گفت اذهب الى محمد فقل ان سنرزیک فی امتک ولا نسوءک. ای جبرائیل پیش محمد برو و بر محمد من برسان که این سنرزیک، من زود است که محمد راضی می سازم ولا نسوءک، همگی جمله امت شقتی فراموشش نمیکنم. من محمد با همراهی امتش فراموش نمیکنم. رفته بر محمد بگو که گریه نکنه. این یک مکافات، یک هدیه از نزد خدا برای محمد و برای جمله امت محمد بود. از این خاطر است که خدا در قرآن چی گفت؟ ولسوف یعطیک ربک فترضی، در سوره ضحی. ای محمد زود است که من تو را در قیامت از خودم راضی می سازم. این راضی ساختن مفسرای قرآن به چی میگن؟ میگن این بیرق شفاعت است. بیرق شفاعت در دست رسول اکرم میدهد و رسول اکرم جملگی امت چکار میکند؟ شفاعت میکند. وقتی این آیت آمد میگد ولسوف یعطیک ربک فترضی، زود است که ای محمد من تو را در محشرگاه در قیامت راضی می سازم، رسول اکرم چی گفتند؟ اذن لا ارضا و واحدا من امتی فی النار. پروردگارا ای خدای تبارک و تعالی گفت این هنگام من از تو راضی نمیشم تا زمانی که اگر یک امتی من در آتش دوزخ باشد، من از تو راضی نمیشم. تا زمانی که امتی من در دوزخ باشد من از تو راضی نمیشم خدایا. تا اگر جملگی را از آتش دوزخ خلاص نکنی رضاگی محمد و حبیب تو نمیابی. خداوند بر این راضی شد. نماند به زندان دوزخ اسیر، نماند به زندان دوزخ اسیر کسی را که باشد چنین دستگیر. چنین دستگیر داره ما و شما الحمدلله. انا سید ولد آدم ولا فخر عنه. پیغمبر خدا میگوید من سید فرزند آدم هستم، بر این افتخار نمی کنم، بلکه این نعمتی است که خدا من داده است. نماند به عصیان کسی در گرو که دارد چنین سید پیش رو. هیچ کس از حساب عصیان و گناهشم در عذاب خدا ابدی نمیماند مادامی که چنین سرور و چنین پیشوای ما و شما نصیب داریم. از این خاطر است که حضرت گفتند شکر گو ای دل که در خیل مسلمان آفرید، عارفی خود کرده هم با نور ایمان آفرید. اینا شکر کنیم که خدا را شکر که ما را مسلمان کرد، خدا را شکر که ما را اسلام داد. خود خدا چی میگه؟ و رضیت لکم الاسلام دینا. من از همه بندگانم در صورت راضی میشم که اگر دین اسلام داشته باشند، دین عیسوی نداشته باشند. که امروز تبلیغ های عیسوی در تمام مردم تمام جمهوری ما و شما امروز یک رواج رونق یافته است. در تمام دوشنبه و در تمام مردم خوجند و در تمام جا تبلیغ دین عیسوی با واسطه پول و مال چکار دارد؟ رواج رونق یافته است. از کمبغلی ما و شما، از پشاقی ما و شما، از جاهلی و نافهمی ما و شما استفاده میکنند. تقبل منه و هو فی الاخره من الخاسرین. ما و شما را در دین میپرتایند که همون خدایی که پیدا کننده این دین بود، همون خداوند چی میگوید؟ اگر کسی که غیر دین اسلام دیگر دین برای خودش اختیار میکند، دیگر دین برای خودش قبول میسازد، لن یقبل منه. لن در اینجا تأکیدی است، کلمه هرگز است. خدا میگه هرگز از او من او دین قبول نمیسازم. و هو فی الاخره من الخاسرین. و همون بنده از طایفه آن گروهی هست که از جمله زیانکارهاست و در قهر من و در غضب من در قیامت گرفتار است. شما از این پیروی این دین ها و حتی کتاب همون عیسی را در خاندانتان راه نتین. اونا دینی منسوخ شده از دین خداست. ما اعتراف میکنیم به دین خدا بودنش، لیکن امروز در برابر قرآن اون منسوخ شدگی است. تمام دین ها ناقصند. اکملت لکم نعمتی.
خدا میگه قرآن نعمت من است که مکمل قرآن است، دیگر کتابا همه منسوخ شده هستند، همه اونا بیکاره شدند. ما شکر کنیم که این قرآن امروز دستورات ما و شما است. پا و دست و چشم بینا داد عقل و اختیار، در دهانم این زبان خود ثناخوان آفرید. حضرت میگوید خداوند این نعمتها را بر شما داد، نعمت پا، نعمت دست، نعمت چشم، نعمت دل، نعمت تمام این اعضاهایی که در ما و شماست، همه این نعمت هستند. اینها در ما و شما چیکار کنیم؟ باید شکرانه کنیم. ما و شما در صورتی که دست داریم به قدر این نعمت نمیرسیم. وقتی اگر این دست از ما و شما شق شود یا بریده شود، بعد در اون صورت ما و شما به قدر این دست میرسیم. ما و شما در صورت به این چشم میرسیم که یک آدم نابینا را از احوالش درکدار باشیم. ما و شما در صورت بر قدر این پا میرسیم که پای کسی بریده شده یا که کار نمیکردگی باشد، در اون صورت به قدر این پا میرسیم ما و شما. حضرت آدم اعظم چی میگن؟ اربعتون لا یعرف قدرها الا اربعه. 4 چیزی هست که به قدر این 4 چیز نمیرسد مگر 4 کس. کیا هست؟ یکم حضرت گفتن به قدر عافیت نمیرسد مگر اهل بلا. به قدر آرامی مردمی که در آرامی هست نمیرسند مگر میرسند در صورتی که اگر یگان بلای به سرشان بیاید، یگان ناآرامی و ناتینجی به سرشان بیاید، در آن صورت اینها چکار میکنند؟ به قدر همان آرامی میرسند. بسم الله